سلام، رشید ایرانپور هستم. صدای من از اقیانوس آبی میشنوید. بیایید تمرین کنیم که جهان دیگران رو زندگی نکنیم. و اینجا رادیو منتال. توی اکثر دوره ها و فایل های صوتی که من دارم همیشه در مورد این موضوع صحبت کردم، یا اینکه اولای صحبتم همیشه اینو گفتم، یعنی قبل از اینکه دوره هامو شروع کنم، قبل از اینکه حالا حضوری هم اینکه غیر حضوری هامو شروع کنم، گفتم که جهان دیگران رو زندگی نکنیم. منظورم از این که جهان دیگران رو زندگی نکنیم یعنی چی؟ امروز میخوام یه ذره در موردش صحبت کنم و احتمالاً توی چند تا پادکست، 2 تا یا 3 تا پادکست میام ابعاد این موضوع رو براتون باز میکنم. انقدر این موضوع مهمه و انقدر اهمیت داره که من تو تمام دوره‌ها و پادکست هام، تو تمام دوره‌های حضوری و غیر حضوریم این موضوع رو میگم و سعی میکنم که بازش کنم برای عزیزان تا بتونن بفهمن که چقدر این موضوع اهمیت داره. خب اهمیت این موضوع رو چطوری میتونیم متوجه بشیم؟ نگاه کنید، وقتی میگیم جهان دیگران را زندگی نکنید، یک جمله‌ایه که قسمت‌های فوق‌العاده مهمی رو به هم چسبونده و یک معنای عمیقی رو داره به مردم نشون میده. نگاه کنید، جهان، اول در مورد خود جهان آدم‌ها صحبت کنیم. جهان هر کسی منحصر به فرد خود اون آدمه. خود تو، خود شخص تو برای زندگیت یک نسخه منحصر به فرد داری. وقتی نسخه منحصر به فرد خودت رو میخوای با آدم‌های دیگه تقسیم کنی یا از آدم‌های دیگه میخوای بیای تو نسخه خودت کپی برداری کنی، اون دیگه اورجینال تو نیست. تو داری جهان اون آدم‌های دیگه رو زندگی میکنی. پس اینجا مهم بودن این موضوع که جهان آدم‌ها چقدر میتونه تو زندگی شما تأثیرات مثبت یا منفی بذاره خودش نشون میده. وقتی داریم میگیم جهان آدم‌ها، میتونن این آدم‌های موفق عصر خودمون یا در گذشته باشن یا آدم‌های غیر موفق باشن. ما یا وارث اطلاعات هستیم یا اینکه اطلاعات رو در دوره‌ای که زندگی میکنیم به دست میاریم. فرقی نمیکنه. اگر ما وارث باشیم که قطعاً وارث هستیم، داریم از یک ارثی استفاده میکنیم که اون ارث میتونه به ما کمک‌های بزرگی بکنه، میتونه ما رو زمین بزنه. این که شما چطوری دارید از اون میراث گذشتگان استفاده میکنید مهمه. پس یه نکته مهم رو اینجا گفتم. نگاه کنید، ما باید از میراث گذشتگانمون استفاده کنیم اما جهانشون را زندگی نمی کنیم. ما نیاز داریم که انیشتین ها، نیوتن ها و آدم های بزرگ در گذشته، دانشمندان، فیلسوفان، پزشکان، همه این آدم ها خدمت های خیلی زیادی به بشر کردن و ما ازشون استفاده می کنیم. پدر ما، پدر بزرگ ما، خانواده ما ازشون استفاده می کنیم، اشکالی نداره. اما از چی داریم استفاده میکنیم؟ نکته مهم اینه که ما باید صرفاً تجربه اونها رو ازش استفاده کنیم. اطلاعات تجربی که به دست ما رسیده، با حالا یا اطلاعات علمی که به دستمون رسیده، ما ازش استفاده میکنیم برای پیشبرد اهداف بشر. یعنی نیازی نیست که ما بریم دقیقاً عین انیشتین زندگی کنیم. قرار نیست که ما بریم دقیقاً عین نمیدونم نیوتن زندگی کنیم، یا قرار نیست ما دقیقاً شکل یک فیلسوف زندگی کنیم. نه،
همه این انسان‌هایی که در زمان خودشون خدمت‌های بزرگی به بشر کردن، همه این آدم‌ها یک زندگی منحصر به فرد خودشون رو داشتن و همه این آدم‌ها اثر انگشت خودشون رو گذاشتن. پس ما فقط میایم اثر انگشتش رو نگاه میکنیم و دیگه نمیریم دنبال جهان اون آدم‌ها. نگاه کنید این موضوع به ابعاد خیلی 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 زیادی میتونه دیده بشه که حالا توی ادامه بهتون میگم که چطوری میشه وقتی تو جهان اون آدم‌ها رو زندگی کنی. تو وقتی میخوای جهان یک فیلسوف رو زندگی کنی، باید همه ابعاد زندگی اون فیلسوف رو زندگیش کنی. برای همینه که میگم جهان اون آدم رو نباید زندگی کرد. شاید اون آدم در دوره خودش، در شرایط خودش، در فرهنگ خودش داره یک زندگی رو تجربه میکنه که اصلا من و تو درکی ازش نداریم و کپی کردن اون زندگی تو زندگی الان خودمون یک فاجعه به بار میاره. برگردیم بیایم حالا یه مقداری جلوتر، بذاریم تا در مورد جهان آدم‌هایی که الان کنارمون هستن صحبت کنیم. تو وقتی که میشینی پای درد و دل یه دوستی و اون دوست بهت میگه من مشکل دارم، گرفتارم، و تو عمیقا ناراحت میشی براش، میخوای کمکش کنی، اما قبل از اینکه بخوای کمکش کنی باید درکش کنی. وقتی میخوای درکش کنی باید وارد جهانش بشی و جهان اون آدم رو زندگی کنی. وقتی میخوای جهان اون آدم رو زندگی کنی باید تمام درد، غم و مشکلات اون آدم رو توی زندگی خودت کپی کنی تا بتونی اون آدم رو درکش کنی. میبینید چقدر وحشتناک و عجیبه. برای همینه که شما میگید که نمیدونم چرا زندگی من اینطوری شده، چرا اینقدر مشکلات دارم، چون شما داری مشکلات آدم‌های دیگه رو تو زندگیت کپی میکنی. باید به اون آدم کمک کنی، این وظیفه توئه که کمک کنی، اما وظیفه نداری که درد و غم اون آدم رو تو زندگی خودت کپی کنی. اگر میتوانی انجام بدهی انجام بده، اما اگر نمیتوانی بیا بیرون، اجازه بده دیگران این کار رو انجام بدن. جهان اون آدم رو زندگی نکن. وقتی بخوای جهان اون آدم رو زندگی کنی مجبوری همه درد اون آدم رو تو هم درد بکشی، مجبوری همه غم اون آدم رو تو هم غمخوار بشی. پس این کار رو لطفاً نکنید. لطفاً جهان آدم‌های دیگه رو زندگی نکنید، چه اون آدم نزدیکترین کستون باشه چه اون آدم دورترین کستون باشه. پس دو تا جنبه خیلی مهمه این موضوعی که میگیم جهان دیگران رو زندگی نکنید رو فهمیدید. یک، این که جهان آدم‌های بزرگ چه در عصر حاضر چه در گذشته رو زندگی نکنید و اون زندگی رو برای خودتون تو نسخه منحصر به فرد خودتون کپی نکنید، چون فضای رشد رو از خودتون میگیرید. دوم، این که وقتی میخواید بشینید پای حرف آدم‌های دیگه نیایید و اون همه اون زندگی اون آدم، غم، درد، رنج و تمام حتی خوشی‌های اون آدم، فرقی نمی‌کنه، خوشی‌ها و ناخوشی‌های اون آدم رو تو زندگیتون کپی نکنید لطفاً. و اینطور میشه که شما جهان اون آدم‌ها رو زندگی نمی‌کنید و اینطوری میشه که شما جهان خودتون رو میسازید. وقتی جهان خودت رو میسازی محصول زندگی خودت رو داری برداشت میکنی. چه بهتر که ما محصول زندگی خودمون رو برداشت کنیم، اون محصولی که خودت کاشتی رو برداشت کن. اون وقت هیچ کس تو زندگی تو مقصر نیست و تو تمام آن چیزی که ساختی رو داری برداشت میکنی، همه آن چیزی که کاشتی داری ازش استفاده میکنی. پس جهان خودتون رو زندگی کنید عزیزان و وارد جهان آدم‌های دیگه نشید.